سامپ آن را نزدیک نمیکنه تان پل باشه دیگه ایو اون مار دیدی اون ماروش کردی؟ اونه شغل زبان خورنه طرف ویلا ما نزدیک ما چیزا مایه ریزه ولو بزاده وش اون میخون خورد زیر جاડી پوچ میشه نه؟ ما توف کنیم نزدیک نه کلا رفت بس نه تانه ما تو رو زنجیر میشم تمام بل توف کن یا کدام زی بال کنید دیده نم ویدیو که آدم آبان نه نه او خطرناکه تو ډنګ نزنه نه اوه نه سپارش داده توش نیچرال جیوگرافی گنجش زده اونش آن چیز را گفتنی خانه اون رفت بگو چیز را گفت نه تای جاડી رفتن زین سرخل که بدر آه نه اون سرخ زنج بدرنن